سلام، روزتون بخیر. امیدوارم حال همگی خوب باشه. امروز آموزش یک کوکو سیب زمینی داریم که هم میتونه یه شام ساده برای خانوادهتون باشه و هم پیش غذا برای مهمونیاتون. ما برای کوکو سیب زمینی پخته شده داریم. حالا یا بخارپز میتونید بکنید یا داخل آب پز کنید، یا اینکه همون مدلی که برای اولویه گفتم میتونید روی نمک بذارید و بپزید. نمک و زردچوبه و فلفل قرمز دارم، جعفری دارم و اگر جعفری تازه داشته باشید خیلی بهتره. من از جعفری خشک استفاده کردم. پاپریکا هست، پودر آویشن، تخم مرغ. من سه مدل کوکو میخوام یادتون بدم امروز که موادش همونه، ولی میتونید سه مدل استفاده کنید که برای، میگم، اگه که داخل نون توست یا قالبی درست کنید میتونید برای میز مهمونیاتون پیش غذای خوبی به شمار بیاد. من دو تا قالب دارم اینجا. این قالبا بیرون هست، مغازه ها دارن. این قلب هست و ستاره. هم میتونید این مدلی درست کنید داخلش، هم من یه مدل که برای پیش غذا استفاده میکنم، نون توست رو وسطش رو خالی میکنید. هر مدلی که دلتون میخواد میتونید با کارت وسطش رو چارگوش در بیارید، یا با این کاترایی که با شیرینی و نون و اینا درست میکنید میتونید وسطش رو خالی کنید و از این مواد استفاده کنید. بریم برای آموزش کوکو. ما سیب زمینیامونو همه رو رنده میکنیم یا داخل غذا ساز پوره میکنیم، فرقی نداره. ما 4 تا سیب زمینی متوسط داشتیم که قشنگ رنده کردیم و بهش 4 تا تخم مرغ اضافه میکنیم. مخلوط میکنیم. وقتی که با تخم مرغمون مخلوط شد، ما شروع میکنیم ادویه ها رو اضافه میکنیم. این پودر پاپریکا و آویشنه. شما هم میتونید از جعفری تازه استفاده کنید، هم خشک. من از جعفری خشک استفاده کردم، تقریبا نزدیک 2 قاشق غذاخوری، ولی اگر تازه دارید یه دونه از این کاسه ماسخوریا جعفری تازه داشته باشه. نمک، زردچوبه و فلفل قرمز مخلوط میکنیم. به این شکل در اومد مواد ما. حالا نون توستمون رو گفتم یا با کارد یا با این قالبای با این کاترای شیرینی میتونید داخلش رو خالی کنید. داخلش زیاد مشخص نمیشه به خاطر اینکه کوکوی ما کوکو سیب زمینیه. اگر که کوکو سبزی رو خواستید این کارو بکنید که من آموزشش رو حتما براتون میذارم، اون حالا وسطش قلب، گل، هر چی میخواید در بیارید قشنگ مشخص میشه، چون رنگش سبزه مشخص میشه. ولی کوکو سیب زمینی ما تقریبا رنگش طلایی و رنگ نونمونه. ببینید به این حالت. خب ما الان داخل یه دونه تابه نچسب روغنمون رو ریختیم. روغنمون که داغ شد میایم این نونامون رو که داخلش خالی کردیم میذاریم داخل روغن. داخلش رو با مواد کوکومون پر میکنیم. قشنگ اینو صاف میکنیم. یه طرفش که سرخ شد طرف بعدی رو سرخ میکنیم. به این شکل داره سرخ میشه. یه طرفش که کامل سرخ شد با این انبورا خیلی راحت ترید طرف دیگر رو سرخ کنید. اینم مدل دیگرش که ما این قالب رو میذاریم داخل روغن، از این مواد پر میکنیم داخل قالبمون. قشنگ فشرده کنید که زیرش صاف بشه. به این شکل داخل قالب رو قشنگ صاف و پر کنید. یه طرفش که احساس میکنید سرخ شده، آروم آروم میتونید از توی قالب جدا کنید. یا یعنی اینکه اگر میکشید بالا خودش در میاد. و الان چون قالبای من سرد بوده، من گذاشتم داخل روغن، الان من این کارو میکنم. یکم بغلش رو آزاد کنید.
دفعه دیگه که قالبتون داغه خودش قشنگ جدا میشه. یه طرفش که سرخ شد قشنگ برگردونی طرف دیگه هم سرخ بشه. این مدل برای مهمونی ها و سر میزا خیلی خوشگله که مدل های مختلف باشه، مخصوصا بچه ها خیلی خوششون میاد. حالا هیچ کدوم این قالب ها رو ندارید، داخل نون توست هم نمیخواید درست کنید، میخواید ساده برای خودتون درست کنید. یک قاشق از این مواد رو برمیدارید میذارید داخل تابه، دورش رو قشنگ با همون قاشق صاف میکنید. یکم این روغنم بدید روش، دورش رو فقط قشنگ صاف کنید که نسوزه. یه طرفش که سرخ شد طرف بعدی. کوکوهای ما درست شد. اونایی که معمولی درست کردم که با قاشق گفتم قشنگ صاف کنین و زیر رو کنید که اگر خواست ساده درست کنید. برای مهمونی هم که این حالتهای طرحدار خیلی خوشگله. حالا یه سوسی داره این کوکو سیب زمینی من که خیلی خوشمزه میکنه این کوکو رو. گفتم اونم بهتون آموزش بدم. یکم روغن زیتون رو بذارید روی حرارت کم. بعد گوجه رنده شده یا پوره گوجه بهش اضافه کنید. یکم که تفت خورد یه حبه سیر رو رنده کنید بزنید به این مواد. یکم هم جعفری، خشک یا تازه فرق نداره، اضافه کنید. با یک کوچولو نمک. این هم میشه سس کنار کوکومون. خب کوکوی ما آماده شد. در شکل‌های مختلف برای سر میزای شام یا نهار که مهمون دارید پیش غذای خیلی خوشگلی میشه. این سس هم پیشنهاد میکنم حتما درست کنید چون خیلی خوشمزه میشه. اگر فیلم بردار بیان جلو بگیرن از این سس، نورمون اینجا خیلی کمه، خوش رنگ و خوشمزه از سسمون. خب من میخواستم تشکر کنم از همراهی تمام شما مهربونا. کامنتاتون خیلی انرژی میده و اینکه چند نفر گفتن که اسمشونو بیارم. یکتا جان سالاری از لندن، خانم نرگس رحیمی از شیراز، مینا جان و همسرشون از اتریش، آقای محمد بلوک از چاهستانی های استان بندرعباس و زهرا جان و همسرشون احمد آقا و دختر و پسرشون ندا و ایلیا جان از نروژ. دست همگی درد نکنه، خیلی به من لطف دارید. انشالله که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. از همراهی همتون تشکر میکنم. اگر از کانال من خوشتون اومده سابسکرایب کنید لطفاً و زنگوله رو بزنید برای اطلاع از آموزش‌های بعدی. خدا نگهدار.